درود دوستان نازنینم، بهار عسگری هستم. بسیار بسیار خوشحالم که با آموزشی که خیلی درخواستش رو داشتی در خدمتتون هستم. قراره بهتون یاد بدم که چطور این کاورها رو برای شیشه هاتون که میتونه گلدون باشه، میتونه بانکه باشه یا حتی میتونه روی یه دونه بانکه پلاستیکی باشه، این باف رو بزنید و بعد توی آموزش بهتون گفتم که چطور این باف رو استحکام سازی بکنید که بتونید سبدهای خوشگل، جاشمعی خوشگل و همچنین کاور گلدون و شمع زیبا داشته باشید. من این باف رو انجام دادم، این مدل رو بهتون آموزش دادم، این مدل رو هم براتون توضیح دادم. 3 مدل بلاک کردن لبه ها رو بهتون آموزش دادم که مدل پیچیده ترش رو توی این آموزش کامل با هم باف زدیم و این مدل آسون ترش هست. یه مدل آسون دیگه هم بهتون آموزش دادم. پس تا آخر این آموزش رو ببینید. میتونید این باف ها رو با نخهای رافیا تابیده مثل من یا نخهای رافیای کرفت، رافیای نواری و چیزهای دیگه‌ای که در دسترستون هست، تیوب‌های ویکر بافی و نوار ساکورا انجام بدید. حتی میتونید با نخهای مکرومه هم این کارها رو باف بزنید، ولی زیباتره که با نخهایی که جنسش حالت آهاردار داره مثل نخ کاغذی باف بخوره. مقدار خیلی کمی نخ میخواد و ببینید چه بافت ظریف و زیبایی در کف کار هست. بافتمون رو از کف بافی شروع کردیم و اگر این ویدیوها مورد استقبال قرار بگیره آموزش های این چنینی هم براتون خواهم گذاشت اگر دوست داشته باشید که توی ویدیو هم بهتون نشون دادم. پس حتما این ویدیو رو ببینید، باف بزنید، عکس کاری خوشگلتون رو برای من بفرستید و تمام شیشه هایی که دارید رو که بلا استفاده مونده رو به بانکه های خیلی خوشگل تبدیل بکنید. من میخوام توی این گل بذارم، خیلی قشنگه. بریم آموزش رو با هم ببینیم. برای باف شما نیاز به نخ رافیا دارید، هر مدل رافیای نواری، رافیای تابیده که من از رافیای تابیده استفاده میکنم و سایز شیشه هم به خودتون بستگی داره. من گلدون رو داشتم میخواستم برای آموزش، گفتم این رو براتون ضبط کنم. اندازه گیری رو هم بهتون آموزش میدم. ما باید اول بافت کفی رو انجام بدیم که برای بافت کفی من از یک تیکه کارتون یا یک مدل پلاستیکی اگر باشه برای اینکه بافت اولیه رو فقط انجام بدم استفاده میکنم. 2-3 رشک که باف زدم از توی این در میارم و بعد روی صفحه اسپینر میذارم و بافتم رو انجام میدم. خب قبل از اینکه بخوایم بریم کار رو باف بزنیم ما باید ببینید، اینو نشونتون بدم، توی قسمت کفی 4 تا ردیف از این طرف، 2 تا 4 ردیفه و 2 تا 4 ردیفه از این طرف، یعنی 16 تا نخ لازم داریم که باید به اندازه‌ای که میخوایم روی کارمون باف بخوره رو اندازه گیری بکنیم و بعد نخ‌ها رو کات بکنیم. ببینید دوستان نازنینم، بعد مشخص کنید که میخواین بافتتون تا کجای این بانک بیاد، میخواد کوتاه باشه، میخواد بلند باشه، کامل کاور بکنه. پس برای اینکه این کار رو انجام بدید برای این قسمت کفی ببینید این رو میذارم قسمت کفی و اندازه گیریش رو انجام میدم. حالا من نمیدونم دقیقا در انتها میخوام تا قسمت کمرش احتمالا تا اینجا اوکی بشه. خب من اگر بخوام از اینجا این نخ رو اندازه بگیرم و بیام تا این طرف، ببینید فقط به اندازه بافت من نخ دارم. برای اینکه کور کردن رو هم داشته باشم میام 10-15 تا 20 سانت هم بهش اضافه میکنم. پس شما قسمت ببینید از قسمت قطر کف به اندازه دیواره ها به اضافه 20 سانت میاین نخاتون رو میبرید و 16 تا از این نخ ها باید داشته باشید. من اینا رو برش میدم طبق آموزشی که به شما دادم. مثلا اینقدر برای من نخ کافیه، حدوداً فکر کنم 60-70 سانت میشه. خب و من دونه دونه اینها رو برش میدم و 16 تا از این نخ ها رو به اندازه همدیگه میبرم به این صورت. خب من میخوام باف رو صفحه اسپینر
انجام بدم. این صفحه دوستان طراحی خودم هست برای باز کردن نخهای رافیا و برای بافت‌های این چنینی، برای ویکر بافی، ساکورا بافی. از این صفحه میتونید استفاده کنید و حلقه‌های نخهای رافیا رو میتونید روی این صفحه ها باز بکنید. من این طراحی رو بر اساس نیاز خودم انجام دادم و بعد مورد استقبال قرار گرفت و توی سایتم هم موجود هست baharaskeri.com که دلتون بخواد میتونید تهیه بکنید. و چوب هایی هستش که توی این سوراخ ها قرار میگیره، حلقه های رافیاتون رو میندازین دور این چوب ها و بعد خیلی راحت این حلقه ها رو باز میکنید و گوله میکنید. خب حالا بریم سراغ بافتمون که من برای این کاغذی که اینجا به این شکل در آوردم، ببینید حالا یه ذره داره پاره میشه. ببینید من یه دایره بر وسط بافتم ایجاد بکنم و این نخ‌ها رو برای اینکه مهار بکنم یه دونه حالا مربع برمیدارم از یک کارتون یا یه چیزی که محکم باشه استفاده میکنم. اینجا از وسط 2 تا اینجا شیار ایجاد میکنم، 2 تا این طرف، 2 تا این طرف و 2 تا این طرف. خب به خاطر اینکه میخوام بافت عمودی و افقی رو داشته باشم بدون اینکه این نخ‌ها خیلی ناجور بشه. نکته‌ای که مهم هست این هست که شما ابتدا باید وسط نخ‌ها رو مشخص بکنید و برای هر ردیف من خدمتتون عرض کردم 4 تا از این نخ‌ها رو لازم دارید. پس 4 تا از نخ‌ها رو روی هم میذارید، سر و تهش رو میذارید اینجا و وسطش رو مشخص میکنید. خب این قسمت وسط باید وسط این دایره قرار بگیره، اینجا قرار بگیره و من میام این 4 تا رو اینطوری توی این قسمت وارد میکنم اگر این تیکه پاره نشه. خب به این صورت ببینید 4 تا. بعد اینا رو مرتب میکنید، یعنی نباید پیچ داشته باشه. مهم این هستش که این قسمت صاف باشه وگرنه قسمت پایین کاور گلدون یا بانکتون قلمبه میسته. خب مجدد 4 تا دیگه برمیدارم از وسط ها میکنم به این صورت و توی ببینید کنار توی شیار کناری میذارم اینجوری. اینجا مهارش میتونید از روش های دیگه هم استفاده کنید یعنی فقط این روش نیست ولی این راحت ترین روش است. میتونید این کارتون یا مقواتون رو به صورت دایره هم برش بزنید. خب من به خاطر اینکه مهارش راحت باشه این کار رو انجام میدم، این شیشه ها نیفته بشکنه. خب به این صورت. خب حالا 4 تای بعدی رو باید قرار بدم، اما همینجا باید بافت رو هم انجام بدم. عزیزانی که هنر ساکورا بافی یا ویکر بافی رو از من آموزش دیدن این بافت ها براشون خیلی قابل لمس تر هست. عزیزانی که تا حالا این مدل بافت های حصیری رو انجام ندادید خب باید دقت بیشتری بکنید و من سعی میکنم آروم توضیح بدم که همتون بتونید این بافت رو بزنید، چیز پیچیده‌ای نداره. خب پس ما الان 2 تا دسته 4 تایی این شکلی داریم. حالا 4 تای دیگه اولش بچه‌ها کمی اینطوری تو همه، بعد خیلی راحت میشه، نگران نباشید. خب نگید وای این چه آموزش سختیه من نمیتونم، ولش کن. حتما این بافت رو ببافید، خیلی خوشگله و میتونید حتی تو پیج هاتون هم اگر کسب و کار دارید روی همین کارها کار کنید و برای جاشمی و اینها استفاده کنید و به فروش برسونید. خب ببینید این وسط کار رو مشخص میکنم و میام از زیر این 4 تا رو عبور میدم. ببینید از زیر این 4 تا میخوام یک بافت ایجاد کنم که اینها در هم تنیده بشه. از زیر این 4 تا عبورش دادم. خب و بعد اینجوری میکشمش و میاد روی این 4 تا. خب و اینجا هم وسطش بود اینطوری. خب به این شکل. پس زیر این 4 تا روی این 4 تا. 4 تای بعدی رو که آخرین بخش بیس کارمون هست رو ببینید اینطوری برعکس این طرف انجام میدم. بعد اینا رو اینجا مهار میکنم به این صورت، ببینید که قاطی نشن. حالا خیلی هم اینجوری مهار نمیشه ولی بهتر از هیچیه. خب اینطوری ببینید الان مشخصه دیگه، درسته؟ حالا میام این 4 تا رو از روی این 4 تا و زیر این 4 تا عبور میدم و یه بافت تنیده رو الان دارم. ببینید خب برای مشخص کردن قسمت وسط هم 2 طرف این نخ‌ها رو به هم
اینطوری کنار هم میذارم. خب اینجوری و بعد میکشمش و اینطوری هم مشخص میشه که اندازش به چه صورته. خب الان این بافت وسط این شکلی انجام شده و اینها قسمت بیس کار ما هستن. خب ببینید بچه ها، الان این قسمت رو زیر زیر رو رو زیر رو زیر این شکلی شد. خب برای بافتمون ما میخوایم یه بافت پیچ ایجاد کنیم. خب اول برای مهار ببینید بچه ها، میام حدوداً 3 متر 2 متر نخ رو، این 3 متره. خب 3 متر نخ رو میام تا میکنم از وسطش این شکلی. خب و شروع میکنم به باف. باف به چه صورته؟ یکی دو رج که باف بزنم من اینو دیگه برمیدارم. خب من میام این قسمتی که حلقه ایجاد شده رو از همینجا شروع میکنم. ببینید از اینجا میام و این نخ‌ها رو اینطوری از توی این حلقه عبور میدم این شکلی. خب و بعد بافتم رو انجام میدم. باف رو بچه ها باید طوری بزنید که این 4 تا نخ صاف سر جای خودش قرار بگیره. به هیچ عنوان نباید تو هم فشرده بشه، چون ما این نخ ها رو بعداً توی دیواره خواهیم داشت و بعد توی دیواره استفاده میکنیم. پس باید از همون ابتدا اینها صاف بدون پیچ مرتب سر جای خودش قرار بگیره. ببینید این 4 تا رو اینجوری دارم. پس یه نخ از این قسمتی که تا کردم بالا هست، این نخ پایین هست. خب من نخ بالا رو اینها رو سر جای خودش نگه میدارم با دستم. نخ بالا رو میبرم زیر این 4 تایی که اینجا دارم. ببینید اینجا 4 تا نخه، یکیش رفته این طرف. خب میام این نخ بالا میره زیر این 4 تا نخ. خب و این نخی که پایین بود رو قرار میگیره. خب حالا من چون باید این باف رو فشرده بکنم اینها رو به هم نزدیک میکنم، چون من نمیخوام وسط کارم سوراخ ایجاد بشه. خب یه رج که ببافم کل اینو برمیدارم، فقط میخوام که اینها مرتب سر جای خودشون نگه داشته بشه و شما هم ببینید. خب الان به این صورت شد. این 4 تا اینجا قرار میگیره. ببینید صاف باید باشه، به هیچ عنوان پیچ نداشته باشه. خب اینم انجام شد. حالا ببینید اگه صفحه اسپینر داشته باشه، به جای اینکه این کار رو بچرخونید و سخت باشه، صفحه اسپینر رو میچرخونید، خیلی بافتتون راحت تر میشه. خب ببینید من الان مجدد یه نخ بالا دارم، یه نخ زیر دارم. نخ بالا رو به این نخی که زیر در اومده اینجا نگهش میدارم، کاری ندارم. نخ بالا رو میام و زیر این 4 تایی که اینجا قرار داره، ببینید زیر این 4 تا اینجا، زیر این 4 تا میذارم و این 4 تا رو از اینجا عبور میدم. عملا دارم با این کار بچه یه پیچ ایجاد میکنم با این نخم. خب و این نخها رو سر جاشون اینجوری نگه میدارم. خب بعدا صافشون میکنم، اینها رو اندازه هاشو مرتب میکنم. ولی اینجا توی باف مهم این هست که پیچ نداشته باشه. خب ببینید این نخم اینجا نباید شلوول باشه. خب یه ذره این نخها رو که بکشید، آها اینطوری، یکم این اولش حوصله میخواد، اینو انجام بدید دیگه بقیهش رو میبینید که چقدر راحت میشه بافت. خب بعد از اینکه این کارو کردم مجدد الان یه نخ بالا دارم، یه نخ زیر دارم. نخ بالا رو هدایت میکنم به زیر این 4 تا. این 4 تا رو از اینجا میارم و در میارم به این صورت. ببینید چون این نخامون کوتاه هست، من به جای اینکه این نخو بکشم اینا رو از توی این پیچی که ایجاد میشه در میارم. این خیلی سرعت کار رو بالا میبره و کارمون رو تمیزتر میکنه. ببینید ما الان اینجا یه مربع داریم ایجاد میکنیم با این باف. خب کارمو میچرخونم. خب حالا سمت سوم رو باید انجام بدم. 2 تا نخ دارم، نخ بالا و نخ پایین. نخ بالا رو میبرم، ببینید این 4 تاست، نخ بالا رو میبرم زیر این 4 تا. اگه شما همراه من انجام بدید کامل متوجه میشید که باف به چه صورته. ببینید این شکلی. خب به این صورت، به این صورت اینها رو مرتب میکنم. خب بعد که یکی دو رج باف زدم این نخ رو میتونم تکون بدم و
وسط کار رو کامل در بیارم. ولی الان چیزی که مهم هست این هست که من این باف رو درست انجام بدم. خب به این صورت این 4 تا سر جای خودش اینطوری نشسته. حالا نخ بالا میره زیر این 4 تای بعدی. ببینید من فقط با نخ رویی دارم عملا باف میزنم. اینجا 2 تا نخ دارم. ببینید نخ بالایی میره زیر این 4 تا. پس ما با اون 3 متر نخی که برداشتیم داریم بافت رو میزنیم. خب به این صورت، به این شکل بچه ببینید داره اینجا قفل میشه به هم بافتا. اینو دیگه برمیدارم. خب به این صورت دیدید بچه به چه صورت شد؟ این شکل. حالا مجدد 1 و 2 اشتباهی نخهای دیگر رو نگیرید بچه ها. نخ بافتتون اون نخ 3 متری است. خب که باف که میخوره کوچیک میشه، بعد نخ اضافه بهش متصل میکنیم. خب حالا نخ بالا ببینید این نخی که زیر اینجا میذارم اینطوری میارم به طرف خودم. خب و نخ بالا رو میبرم زیر این 4 تا قرار میدم به این صورت. حالا نخی که زیر اینجا بود میاد رو و نخ رو میره زیر و من این باف رو حتما باید سر جای خودش پیش نداشته باشه این نخ ها. خب به این صورت داره رجمون کامل میشه. ببینید الان نخ بالا و نخ پایین، نخ بالایی میره زیر این 4 تا و به این صورت در میاد. خب ما یه رج رو بافتیم، اما چیزی که الان مهم هست این هست که این یه رج این نخ‌ها سر جای خودش مرتب قرار بگیره، پیچ نخورده باشه. ببینید این الان صافه رو دستم، اینها هم صافه، همه رو دونه دونه چک کنید. این الان پیچ داره، این نخه مال کدوم؟ مال این طرفی است. خب پیچش رو باز میکنم و هر کدوم رو سر جای خودش نگه میدم. ببینید اینم الان درست شد. حالا شروع میکنم به باف بچه ها. یه رج دیگه دقیقا همین باف رو تکرار میکنم. الان من رسیدم به ابتدای رج. میتونید این قسمت ابتدایی رو یه دونه از این نخ‌ها رو یه گره کوچولو بزنید که بدونید ابتدای رجتون کجاست. خب یه گره کوچولو بزنید. خب حالا من میام مجدد این باف رو 4 تا 4 تا انجام میدم. ببینید این 4 تا رو اینطوری دیگه توضیح فکر کنم الان واضح شد دیگه. ببینید سعی کنید بافتتون رو تمیز انجام بدید به این صورت. خب الان این 4 تا سر جای خودشونه، حتما چک کنید. خب حالا میام نخی که بالا هست رو، این نخ بالا رو ببینید چه جوری اینا رو تو دستم میگیرم. وقتی پیشرفت میکنید دیگه اینجوری کار میکنید. خب نخ بالا رو اینطوری میذارم و اینا رو از توش در میارم، میره زیر. خب صافشون میکنم 4 تا رو به این شکل. مجدد اینطوری میام این 4 تای بعدی رو ببینید، این 4 تای بعدی رو از توی این در میارم و بافتم رو انجام میدم. همونطور که گفتم دقت کنید که این نخ با نخ بافتتون قاطی نشه، وگرنه مجبورید بشکافید بافتتون رو. این نخ دومه، این سوم و این 4. خب مجدد برای دسته 4 تایی بعدی این دسته ها رو بچه ها بعد از هم جدا میکنیم موقع بافت و این بافت باز میشه. خب تا آخر رج 2 بافتم رو باید به همین شکل انجام بدم. ببینید دونه دونه من اینا رو چک میکنم. وقتی که از هم باز بشه دیگه نیازی نیست که اینها رو چک بکنید. تو همین دسته 4 تایی مهمه که اینا پیچ نخوره. بعدش دیگه کامل از هم جدا میشن و این داستان پیچ رو نخواهند داشت. خب داریم میرسیم به انتهای رج.
مدل بافتا بچه‌ها، بافتای ویکر بافی، ساکورا بافی، یه مدل حسیر بافی ها، مروار بافی ها، راتان بافی ها، بامبو بافی ها تقریبا توی این سبک کارها هستن که ما الان داریم با رافیا میبافیمش. خب رگمون رو تکمیل کردیم. حالا قبل از اینکه اینها رو از هم جدا بکنیم، من میام این نخ‌ها رو با هم میزون میکنم، گره رو باز کنم که نخ‌ها دونه دونه تست بشه. خب یعنی وسط کار باید مشخص باشه این نخ‌ها رو، این یکی بلندتر، اول این بلنده رو میکشم، شانسی کشیدم درست رو. خب حالا میام این قسمت ها، سرهای نخ رو به هم میرسونم، دستم رو میذارم روی بافت و اینطوری ببینید اگر این نخ ها هم اندازه باشه که تقریبا هم اندازه است، آره اینا خوبه. خب بعد میام این دسته دیگر رو با هم میزون میکنم به این صورت. خب چک میکنم این یه ذره بعد یه کوچولو بکشم این طرف. خب میتونید با مترم اندازه بگیرید، ولی خب دیگه اینجوری خیلی راحت تر و کم درد سرتره. خب اینم اوکی و این اوکی نیست. ببینم، آره ببینید اول سر و ته اینها رو با هم اندازه کنید و بعد اینطوری بذارید رو هم. خب ببینید الان این طرف باید یک کمی بکشم کلش رو به این طرف. خب به این خب اوکی شد. حالا من الان بافتای 4 تایی رو میخوام با همین بافت پیچ، بچه بافتمون همینه، بافت پیچ 2 تایی به این میگیم. خب میخوام با همین بافت پیچ 2 تا توی مسیر خودشون، ببینید این 2 تا این 2 تا، چون بافتمون دایره است دیگه، مربع که نیست، در امتداد خود این نخ‌ها اینها رو جدا کنم 2 تا 2 تا. ببینید الان این 2 تا دسته به 4 تا دسته 2 تایی تقسیم میشه. خب ببینید من بافتم رو اینجوری میارم نخ روی زیر و اینها رو از توش در میارم و وقتی این کار رو میکنم در انتهای رج، ببینید بچه این ابتدای رجه، مجدد این نخ رو گره میزنم که یادم نره ابتدای رج کجاست. خب ببینید 2 تا دارم جدا میکنم، این 2 تا رو جدا کردم، بعد میام این 2 تا رو باف میزنم. وقتی که بچه ها بافتتون پیچ هست، این نخی که دارید باف میزنید هم پیچ میخوره به تب، باید اینطوری یه دونه از این نخ رو بکشید که پیچش باز بشه و بافت براتون راحت تر باشه. خب به این صورت نخ رویی میره زیر این 2 تا و این 2 تا رو میذارم سر جاش و از اینجا به بعد دیگه بافت خیلی تمیزتر و بی درد سرتره، چون نخ‌ها کامل مهار شده. ببینید به این صورت این 2 تا نخ جدا میشه. همونطور که گفتم این نخ‌ها دیگه الان پیچ ندارن، نخو کشیدم، حواستون باشه نخ‌ها رو نکشید. خب چون وقتی که باف کامل میشه نخ کم میاری دیگه اونجا دردسر توی قسمت بیس نخ اضافه کردن نداشته باشید. البته میشه این کار رو کرد ولی راحت تره که نخ ها رو دقیق و درست سر جای خودش بذار. ببینید بافتمون داره گرد میشه با این کار. حالا نوبت این 2 تاست. ببینید این 2 تا رو جدا میکنم به این صورت سر جای خودش، چک کنم آره. بعد این 2 تا بافت پیچ، ببینید پیچ میدم دیگه، نخ بالایی میره زیر و این 2 تایی که اینجاست از توش در میاد به این صورت. خب 2 تای دیگه و این باف رو تا اندازه کفی باف میزنی، یعنی کفی کارتون به اندازه قطر کفی بشه. خیلی بافتش آسونه دیگه. من 1-2 رج دیگه هم با تو میبافم. ببینید 2 تا که کامل جدا شد و رسیدید به
انتهای رج مجدد همون دوتایی که جدا شده رو میبافید دیگه. اینجا نمیخواد نخ رو جدا کنید. نکته ای که هست اتصال نخ جدید هست که بهتون یاد میدم که چطور نخ جدید، چون وقتی این نخ سمتری رو بافت میزنید کوچیک داره میشه دیگه، ما داریم بافت رو با نخ سمتری میزنیم و نخ باید اضافه کنید. اگه بخواید نخ رو خیلی بلند بگیرید خب این پیچ ها خیلی اذیت کننده میشه و بهتره که این کار رو انجام ندید. نخ رو همون 3 متر 4 متر بگیرید که بافتتون رو راحت تر بزنید. و بعد اتصال نخ رو هم بهتون میگم چطور انجام بدید. خیلی راحت نخ جدید وصل میکنید و بافتتون رو انجام میدید. بچه با نخهای مکرمه هم این بافت رو میتونید انجام بدید، یعنی خودتون رو محدود نکنید، ولی خب برای کارهایی که سبک بوهو دارن خیلی این بافت زیباتره به نظر من. خب رسیدم بچه ها ببینید به ابتدای رجایی که گره زده بودم و همین بافت رو تکرار میکنم. یه رج دیگه هم باهاتون میبافم شما ببینید که چقدر آسونه. و هرچی این بافت پیش میره فاصله اینها ببینید وقتی دایره‌تون بزرگتر میشه فاصله ها بیشتر میشه و اشکالی نداره، چون ما یه بافت کاور میخوایم داشته باشیم این فاصله ها اصلا اشکالی نداره. ببینید حالا اگر بافت خیلی بزرگ باشه مثل زیر بشقابی باشه خب اونجا باید کاشت انجام بدید که تو این آموزش ما کاشت نداریم. اگر استقبال بکنید از این مدل آموزش ها براتون با رافیه های کرفت هم که زیر بشقابی بافت زدم حالا بهتون نشون میدم که اگر استقبال بکنید آموزش اون مدل ها رو هم براتون میذارم. و وقتی کار بزرگ میشه شما باید کاشت انجام بدید، یعنی این تعداد نخهایی که توی بیس داریم و ما داریم روشون بافت میزنیم خب چون خیلی فاصله میفته عملا خیلی شلوول میشه بافت و بافت هایی که توی بیس داریم استحکام این بافت ما رو ایجاد میکنن. وقتی این بافت بیسمون این نخها از هم خیلی فاصله مثلا 10 سانت فاصله داشته باشه شما یه پیچ فقط بینش میدید و این باعث میشه که بافتتون خیلی استحکام نداشته باشه. ما توی ویکر بافی هم کاشت داریم، نمیدونم هنر ویکر بافی رو میشناسید یا نه، ولی خب من جز آموزش هم هست، پیجم رو دنبال کنید میتونید ببینید. توی کانال یوتیوب دومم هم که به نام کافی اند کرافت هست حتما ببینید ویدیوهاشو، هم از این مدل بافتا براتون اونجا میذارم، هم حس و حال خوب داره، هم بیکری انجام میدم. حالا دارم براتون توضیح میدم همه اینا رو که هم رج رو تموم کنم هم اطلاعات بهتون بدم. شما میتونید اون بافت ها رو هم اونجا ببینید. ویکر بافی رو داریم که از کاغذ درست میشه. این مدل کارها اگر علاقه من هستید کارهای بسیار یونیک. آخه بچه ببینید چقدر خوشگل و گوگلی شده. من خیلی این مدل بافت ها رو دوست دارم و اینکه با اضافه نخهای رافیاتون میتونید این بافت ها رو بزنید، مخصوصا این نخهایی که تیکه کردیم توی بیس کار میتونه اضافه نخهایی باشه که شما قبلها مثلا کیف بافتید و از این نخها میتونید استفاده کنید. حالا برای قسمت بافت کلا این بافتی که من نخش رو برداشتم 3 متر خب باید بیشتر نخ داشته باشید. بافتای بسیار سبک، بسیار زیبا و خیلی راحته. ببینید دیگه الان داره تون تون شکل میگیره و من این بافت رو ببینید برای اندازه گیری میام و میذارم روی کار. میتونید هم روی همین اگر راحت هستید بافتتون رو بزنید اینجوری بذارید و ادامه بافت رو روی خود این شیشه انجام بدید یا بانکه‌ای که دارید. پس این به قطر کار شما برمیگرده که قطر کارتون چقدر هست و ما چند سانت باید بافت رو بزنیم. من بافت رو تا جایی میزنم که این قسمت بیرونی کار رو در نظر بگیرم. مثلا اگر اینجا مترم رو پیدا کنم همینجاست. مثلا ببینید بچه ها این قسمت بیرونی بافت، از قسمت بیرون بخوام این گلدون رو در نظر بگیرم تا این طرف تقریبا 11 سانت، 10 سانت و 8 میلیمتر. خب من این 10 سانت و 8 میلیمتر رو بافت میزنم. خب عزیزان من بافتم رو تا اینجا انجام دادم، حدود 7-8 سانت بافت زدم و نخم کوتاه شده. خب ببینید من باید بیام و توی این نخ رو این رو هم میبافم. ببینید این نخ کوتاه رو اینجوری اینو میبافم، بافتش رو انجام میدم. خب
خب همون بافتی که داشتم انجام میدادم. بعد این نخ کوتاه تا اینجا میرسه. خب این نخی که رو هست رو مجدد زیر میبافم تا این نخی که کوتاه‌تر هست تقریبا به اینجاها برسه. خب و من میخوام توی این قسمت جایی که قرار این نخ بالا بره زیر باف بخوره بیام و اینجا یه اتصال انجام بدم. برای اتصال چیکار میکنم؟ نخی که برداشتم رو حدود 3 متر 4 متر برمیدارم، از وسط تا میکنم و بعد این دوتا انگشتم رو توی این حلقه که از تا شدنش شما میبینید داره تو این حلقه‌ای که از تا شدنش ایجاد شده این دوتا انگشت رو وارد میکنم و این دوتا طرف نخ رو میگیرم و اینجا یه حلقه ایجاد میشه. خب حلقه رو کجا میندازم؟ دقیقاً جایی که میخوام باف رو بزنم، یعنی اینجا. این دوتا نخ رو از توی این دوتا حلقه این شکلی عبور میدم. خب ببینید عملا این نخ رو انداختم دور این حلقه و باید محکمش کنم. فعلا اونقدر محکمش نمیکنم، اول جاشو مشخص میکنم اینجا. خب اینطوری و بعد باف رو شروع میکنم. ببینید این نخ رو محکم میکشم، این رو هم محکم میکنم. خب اینا رو هم میکشم که مرتب باشه و الان میخوام فرض میکنم که این باف رو باید با این نخ انجام بدم. خب این نخ رویی هست میره زیر و به این صورت. الان گرهی که اینجا ایجاد شده ببینید میفته تقریبا زیر بافتم. ببینید و بعد من این نخهای اضافه رو لابلای بافتم میارم توی این قسمت دیواره. خب و سری بعد که میخوام باف بزنم این نخهای دوتایی میشه 4 تا. خب و این 4 تا رو توی بافتم میگیرم. بریم بافت رو انجام بدیم. ببینید حتما این نخ رو بکشید که بافتتون شلوول نشده باشه. خب من الان بافت دوتایی رو که انجام میدم این نخ‌ها رو یا میتونم توی با سوزن لابلای بافتم مخفی بکنم، خب یعنی این کار برگردم اینها رو وارد بافت بکنم، یا اینکه حین بافت اینها رو مهار میکنم. برسیم به اون قسمت که این نکته رو هم بهتون بگم. مدل‌های مختلف اتصال نخ هست که من این مدل رو برای این آموزش انتخاب کردم بهتون بگم. اگر از این آموزش استقبال بشه مدل‌های دیگه برای اتصال ها رو هم بهتون آموزش میدم. ببینید من هی پیچ این نخ رو باید باز کنم و دقت کنید بچه چون نخ جدید بس کردید حتما اینجوری نخ رو هدایت کنید که بافتتون درست در بیاد. به این شکل میتونید دونه دونه هم اتصال انجام بدید، یعنی به نخی که رو هست یه اتصال انجام بدید که باز اون فرق میکنه اتصالش مدلش. میگم مدل ها مختلفه، فعلا این یکی رو شما انجام بدید بعد مدل های دیگر رو بهتون آموزش بدم. چون این به اصطلاح بافتی هست که برای اولین بافت کانال در نظر گرفتم. به این شکل دارم بافت رو انجام میدم تا به گره برسم. ببینید رسیدم به این گرهه. خب وقتی بافت رو انجام میدم این گرهه کاور میشه. یه نکته دیگه این هست که الان من توی این قسمت 4 تا نخ دارم. خب به خاطر اینکه اینجا مرتب تر بشه این نخ ها رو 4 تاییشو اینطوری از توی این بافت در میارم. خب این شکلی و بافتم رو انجام میدم و این بافتی که انجام میدم این گره رو هم کاور کرده و اصلا دیده نمیشه. خب بافتم رو ادامه میدم تا به اندازه‌ای که میخوام برسم. خب عزیزان ببینید من بافتم رو میذارم روی کفی کار و این کامل اندازه است. خب کاری که میکنم شروع میکنم ادامه بافت. یه نکته بهتون بگم که وقتی ما کفی صاف رو بافت میزنیم دائم باید دستمون رو کفی باشه که این حالت قلمبه نشه و کاسه‌ای به اصطلاح نشه. نکته دیگه این هست که وقتی توی دیواره میخوایم بافت رو بزنیم
این نخهایی که توی بیس هست رو صاف باید قرار بدیم، یعنی کج و کوله بافت نزنیم. این نخ اگه کج بشه بافتمون زشت میشه. خب پس خیلی مهمه که ما حین بافت، اگر از این صفحه اسپینرها داشته باشه خیلی کنترل راحت تره، حین بافت هم دستمون رو روی کف بذاریم، خب هم این نخها رو صاف هدایت بکنیم به طرف پایین، هم بافتمون رو انجام بدیم. پس باید یه مقدار تمرکزمون تو این قسمت زیاد بشه. اگر براتون اوکی هست و دوست دارید که این کار چسب بخوره، میتونید با یه چسب یا یه کش بافتتون رو مهار بکنید، ولی الان در حال حاضر نیازی نیست. خب من همون بافت پیچم که داشتم انجام میدادم رو انجام میدم. این بار یه مقدار توی قسمت دیواره و به صورت عموده. این بافت احتمال داره سر بخوره بچه‌ها. خب پس دستتون رو کامل روی این کفی بذارید که سر نخوره. اگر براتون سخته حتما با یه چسب یا یه کش این طرف اون طرف کار رو مهار کنید. فقط از چسب کاغذی استفاده کنید که نخاتون آسیب نبینه. خب به این صورت من این بافت رو شروع میکنم توی قسمت دیواره انجام دادن. 2-3 رشک بافت بزنم، این بافت روی کار قرار میگیره و دیواره تقریبا شکل میگیره و بعد اونجا راحت تر میتونم بافت رو بزنم. خب ببینید الان یه ذره داره دیواره شکل میگیره و من این بافت رو وقتی این نخهای بیس رو هدایت میکنم به صورت عمودی، این بافت درست شکل میگیره. ببینید این نخهایی بود که ما اضافه کرده بودیم. میتونیم 1-2 رج دیگه هم این نخها رو همراه داشته باشیم و بعد قیچیشون کنیم. اون نخهایی که اضافه شده بودن، این نخ کوتاه ها که بعد از گره ایجاد شد، اینجا گرهش بود تا اینجا توی بافت محکم شده دیگه. الان ببینید بچه ها دقت کنید من چی جوری دارم این بافت رو با دستم مهار میکنم و حتما دقت کنید که بافت پیچ رو دقیق انجام بدید. نخ رو میره زیر و این 2 تا نخ میاد از وسط این 2 تا نخی که تو دستم هست و دارم بافت میزنم عبور میکنه. سعی کنید که رج دیواره رو خوب ببافید، شل نبافید به هیچ عنوان. من هرچی نکته به ذهنم برسه بهتون میگم. اینو دیگه برای همه مدل بافت هاتون میتونید اجرا بکنید. ببینید من اینجا هم نخ اتصال دادم، اینجا هم اضافه نخ ها هست. ببینید اینجا و اینها رو توی دیواره میارم. خیلی حواستون باشه که بافت هرچی چفتر باشه به رج قبلی محکمتر میشه. شلوول بافت نزن. خب من این بافت رو 1-2 رج انجام میدم. تقریبا از رج سوم به بعد ببینید این بافت حالا برش گردونم یک کمی، ببینید داره تو دیواره میخوابه و کامل این گلدون من توی این بافتی که دارم انجام میدم قرار میگیره. خب این نخها رو به طرف پایین هدایت میکنم و با این انگشتم ببینید اینها رو فشار میدم که سر جای خودشون بایستن و فرم بگیرن. پس من با 2 تا دستم دارم این بافت رو کنترل میکنم. برای دیوار بچه ها میتونید تا آخر همین بافت ساده بافی رو انجام بدید. دوست دارید پترنی که بهتون آموزش بدم رو روش کار کنید، دست خودتون هست. میتونید 2 تا از پترن رو اجرا بکنید، بقیهش رو ساده بافی بکنید دیگه. این مدل باف به خودتون بستگی داره که میخواین به چه صورت باف رو داشته باشید. در نهایت من مدل بافت پترنی رو بهتون آموزش میدم که بتونید تنوع کار رو بالا ببرید. الان بافت ساده بافی رو یاد گرفتید و میتونید این گلدون رو کامل با همین بافت کاور بکنید. میتونید کوتاه کاور کنید، مثلا 5 سانت بافید، بعد کور کردن رو که بهتون آموزش دادم و بلاک کردن انجامش بدید و تمام. و فقط پایین این گلدون
باف بخوره میتونید دیگه دست خودتون مدل‌های مختلف رو انجام بدید. خب به این صورت من این باف رو میزنم، این داره چک میگیره. حدودا بچه ها هر چیز تعداد رچاتون بیشتر میشه این محکمتر میشه. حدودا 3 تا 4 سانتو من قسمت دیواره رو باف میزنم، 3 تا 4 سانت. من باف رو تا اینجا انجام دادم و فکر میکنم برای قسمت دیواره کافی باشه. خب برای قسمت ابتدای دیواره حدود 4 سانت شده و من بافتم رو کجا تموم میکنم؟ ابتدای رجم که گره زده بودم. قبل از اینکه بریم بلاک کردن رو بهتون آموزش بدم، این زیر بشقابی که بهتون گفتم این مدلیه، هم برای دیوار کوب خوبه هم برای زیر بشقابی. این مدل پترن رو هم که یاد بگیرید روی بانکه ها هم میتونید باف بزنید. خیلی کار خوشگلی. اگر دوست داشتید حتما بهم بگید که این مدل آموزش ها رو هم براتون توی کانال بذارم. خب ببین دوستان، ما اون قسمت که بافتمون ابتدای رج هست باید باف رو تموم کنیم. این نخی که روی کار هست رو وارد سوزن میکنم. حالا سوزن ها مختلفه، میتونم تو این سوزنه وارد بکنم که راحت تر باشه. خب ببینید اینی که روی کار هست رو چون بافتم پیچه میارم زیر این نخه. دو تا نخ داریم دیگه، یه نخ زیری یه نخ روی. این نخی که روی باف هست میارم از زیر این نخه و لابلای بافتم اینجوری با سوزن مخفیش میکنم. خیلی راحت، فقط خیلی آروم این نخ رو بکشید. خب به این صورت این اینجا کور شد. خب این رو هم میام، ببینید این رو هم میام روی این قسمت بعدی و از رو ببینید اینجا این نخ رو در میارم. اینطوری باف خیلی مشخص نیست که کجای کار کور شده یا به اصطلاح بلاک شده. خب چون نخمون نخ رافیا هست میتونید یه ذره چسب ماتیکی یا چسب چوب بزنید که این قسمت باز نشه، یا این قسمت یه چند قطره چسب چوب تزریق کنید. خب باز نمیشه اصولا، ولی خب برای محکم کاری میتونید این کار رو انجام بدید. خب حالا میخوایم بقیه باف رو انجام بدیم و بافتی که میخوایم انجام بدیم میتونه ساده باشه، یعنی ما این نوارها این نخها رو به اصطلاح همینجوری سر جای خودش باف بزنیم و شیشمون یه پترن ساده و مینیمال داشته باشه. میتونه زبدری باشه که من میخوام بهتون بافت زبدری رو آموزش بدم، چون اینو یاد بگیرید اونای دیگر رو هم میتونید انجام بدید. بافتای مدل های دیگر رو یکم میخوام سخت‌تر باشه که تکنیک یاد بگیرید، آموزشمون پربارتر باشه. خب حالا میخوایم بافت زبدری رو داشته باشیم. یه ذره این رج ها بچه‌ها تا فیکس بشه یکم حوصله میخواد، این رجی که میخوام بهتون آموزش بدم. خب به چه صورت؟ من از این ابتدای رج شروع میکنم. خب این نخ رو این نخ ها رو میام و اینجوری دو تا از اینها رو در نظر میگیرم، این نخ رو اینجا میذارم. خب یعنی روی این قرار میگیره و بعد میام این بالا اینجا و توی این فاصله ببینید این فاصله هر چقدر هست اینجا هم این فاصله رو رعایت میکنه. خب این بافت رو میخوام از اینجا شروع کنم. احتمالاً انتهای رجتون یه ذره بخواین اینها رو شلو صفر بکنید، به خاطر اینکه ما این زبدرها رو نمیدونیم که چقدر در انتها تمیز در میاد. خب ولی سعی کنید که بافتتون رو از همینجا با چشم اندازه گیری ها رو دقیق در بیارید. خب ببینید من الان این نخ رو دارم، این باف رو اینجا میزنم، بعد مجدد این نخ رو ببینید این نخ رو از روی این رد میکنم و این رو میارم این طرف. خب و اینجوری میام و بافت رو روی این نخ میزنم. خب ببینید این که اینجا زبدرش ایجاد بشه نوبت این نخ است. پس چیکار میکنم؟ بافت رو این انجام میدم به نوبت ولی زبدری. خب اینطوری در انتها بچه ها من اینا رو
مرتب میکنم. خب به خاطر اینکه یه ذره‌ای در انتها شما نیاز دارید که اینها رو مرتب کنید. خب اینو میبرم اینجا میذارم سر جای خودش و بافتش رو میزنم. بافت پیچ دارم میزنم دیگه. بافت پیچ رو تا الان بلد هستید. خب الان ببینید اینو خیلی کشیدم، برای همین این نخ رو یه ذره شل میکنم خب که فاصله ها رو بتونم رعایت کنم. خب حالا اینو اینجا میذارم و دارم این کار رو میغلطونم. خب ببینید این میاد رو و این میاد زیر به طرف بافتم. این شکلی میشه، این ضربدریه. خب این شکلی میشه. حالا بافت پیچم رو روی این نخها انجام میدم. توی یک ردیف دارم بافت میزنم و سعی میکنم فاصله ها رو هم رعایت کنم. در انتها هم احتمالاً باید یه ذره اصلاحی هم انجام بدم. این طبیعی رج اول اصلاحی بخوره. خب به این صورت مجدد بافتو میچرخونم. این نخها میره از روی این رد میشه و اینها میاد زیر و بعد بافت پیچ رو اینجا انجام میدیم. ببینید باید با دستتون همه این نخها رو مهار کنید. خب یه ذره این رجه اوکی بشه، بقیهش دیگه کامل حتی قسمت های بالا رو راحت تر میتونید مدیریت کنید. خب به این صورت. حالا نوبت این نخه باف بخوره به این شکل. این نخ روه، اینو از زیرش میارم به این طرف، بافت پیچش رو انجام میدم اینجوری. ببینید این نخهایی که رفته این طرف سر جای خودشون قرار میگیرن و بافت پیچ رو انجام میدم. بچه این نخ رو به هیچ عنوان نکشید. میدونید چرا؟ چون اون طرف اصلا به هیچی وصل نیست. من این نخ رو بکشم کامل این جمع میشه. میخوام که آخر سر اینها رو مرتب کنم و بعد نخ رو به اندازه‌ای که نیاز هست بکشم. خب حالا دوباره این دوتا رو، این میاد رو، این میره زیر و اینجوری ضربدری قرار میگیره و این رو اول میبافم و بعد این رو. میبینید یک کمی کنترلش الان بهتر شده، ولی خب هنوز کار داره که مرتب بشه. خب اینا رو بعدا مرتب میکنیم همه. خب این دوتا هم ضربدری میشن و باف میخورن. خب این دوتا هم ضربدری میشن. بعد چون تعداد این نخهامون زوج هست، تعداد ردیف هامون ضربدریش دقیق دوتا در میاد. خب اینم از این. حالا این آخرین ضربدری که باید ببافیم. خب ببینید بچه ها اینجوری چک بکنید. ببینید اینا درسته از ابتدا. ببینید این نخه خیلی کشیده شده به این طرف و این جالب نیست. خب این اینطوری باید باشه. فاصله ها رعایت کنید. اگر نیاز بود یه ذره نخه رو شل کنید که بتونید اینو بکشید. خب به این صورت. اگه همون اول یه چسب بزنید اینجا و اینو مهار بکنید هم یه گزینه خوبه. خب به این صورت. حالا من الان اینو که چک میکنم، ببینید این الان اوکی. حالا طبق این تنظیم میکنم. بافتم و زدم، فقط میخوام تنظیماتش رو انجام بدم. به همین صورت اینا رو میکشم، نخها رو و مرتبشون کنم. ببینید تا جایی که میتونید این کارا شاید دیده باشید یه جاهایش مثلا ابتدای انتهای رجا مشخصه و اینها، اونقدر سخت نگیرید که بافت فکر کنید مثلا باید
بی عیب و نقصی از نظر اندازه باشه. به هر حال ابتدای رج توی بافتای حصیری شاید مشخص باشه و این اصلا اشکالی نداره. خب فقط ببافید خوشگل، کیف کنید، مهم اینه. خب تا اینجا که باف زدم تقریبا اوکیه، 100% نه ولی تقریبا اوکی، خوبه، خیلی دوچار کمالگرایی نمیشم. خب اینو که زدم دوباره بافت پیچم رو شروع میکنم. خب و دونه دونه اینها رو باف میزنم دیگه. الان فاصله ها مشخصه و من میخوام این باف رو ببینید اینجوری پیش ببرم، دونه دونه میبافم. خب رو هم اینا رو نمیذارم ببافم چون فاصله داره، فاصله هاشم خوبه. ببینید الان نوبت اینه، نوبتی دارم دونه دونه میبافم. و از این رج به بعد دیگه بافتم رو محکمتر میزنم که کامل فیکس بشه. ببینید اینها داره شکل میگیره. خب همین باف رو بچه‌ها باید تا آخر رج انجام بدم. اینا رو سعی میکنم توی این قسمت ها ببینیم مرکز اینها رو دقت میکنم بهش، به این صورت مرکز رو دقت میکنم که اینها کجا قرار بگیره. نخ رو هم یه ذره میکشم، نه خیلی زیاد ولی میکشمش که بافتم محکم بشه، شلوول نشه. از اینجا به بعد دیگه راحت تر میشه باف. ببینید اینو میکشم و بعد بافت پیچ رو روش میذارم و در نهایت هم اینا کشیده میشه. خب سعی کنید بچه‌ها این زاویه ضربدریش رو رعایت کنید. خب این تکرارهایی که میکنم فقط به خاطر یادآوری، وگرنه باف همونه، بافت پیچه، فقط این نوارها، این نخها کمی زاویه گرفت دیگه. این زاویهش رو باید شما الان حفظ بکنید. ببینید الان این باید در نهایت هی صاف بشه تا موقع بافت مرتب و خوب بایسته در نهایت. ببینید من احتمالاً همین یک مرتبه این باف رو انجام بدم چون این مدل شیشه به نظرم اینجوری قشنگتر میشه. شما میتونید تصمیم بگیرید که چند مرتبه بافت ضربدری رو انجام بدید. یعنی وقتی بافت رو زدید بعد میتونید مجدد دقیقاً این باف رو دوباره ضربدری کنید یا صاف برید بالا. این دیگه سلیقه‌ای هستش. من یکی از سخت‌تریناشو بهتون گفتم، شما دیگه خودتون میتونید تنظیم کنید. خب حالا ببینید توی این قسمت اگر بتونید نخ بافتتون رو بلندتر بگیرید که نخواسته باشید توی این همه نخ دوباره نخ جدید رو داشته باشید، خیلی راحت تر هستید. خب من الان میام و مجدد بافتم رو به همون ترتیب که داشتم انجام میدادم انجام میدم. همین ببینید فاصله دارم با این نخها و دونه دونه دارم بافتا رو میزنم، رو هم اینا رو نمیذارم با هم ببافم. خب دونه دونه میزنم که بافتم محکمتر بشه. اینطوری سر جای خودشون در امتداد جایی که باید باشن بافتو میزنم. یه ذره اینا رو جابجا کنم. ببینید وقتی جابجا میکنید نخ شل میشه، پس باید حتما همونجا که باف میزنید این مسئله رو دقت بکنید که این ضربدری بودنش حفظ بشه مرتب. خب من اینو میبافم بچه‌ها، برمیگردم نتیجه رو بهتون نشون میدم. خب دوستان نازنینم ببینید من این باف رو انجام دادم و شما هرچی باف رو بیشتر پیش میرید این فاصله ها به هم نزدیکتر میشه. حالا اگر بخواید بافت رو ساده باف بزنید، ببینید به این جایی که برسید این دوتا مجدد از هم جدا میشه و شما میتونید دوباره ضربدری باف رو بزنید، یا حتی اگر دلتون خواست میتونید کوتاه‌تر ببافید، مجدد یه بافت ضربدری رو دقیقاً مثل این قسمت انجام بدید، یا این نخ رو بذارید روی این نخ و اینطوری انجام بدید، یا مثل این قسمت این نخ رو بذارید روی این نخ اینطوری. خب
و مجدد این قسمت یه ضربدر ایجاد بکنید و بافتتون رو ادامه بدید. من نمیخواستم خیلی بافتم شلوغ بشه، میخواستم که یکم حالت ساده تر داشته باشه که گل بیذارم توی این قشنگ تر بشه. و این نخم رو تا اینجا ببینید بعد تا اینجا میرسوندم، ولی خب تا همینجا تموم شد دیگه خیلی سخت نمیگیرم. خب و بافتم رو همینجا تموم میکنم، یعنی اگر 2-3 تا دیگه میبافتم اوکی بود. ببینید الان این نخ رو هست، باید بیاد پیچ بخوره بره این زیر و من همین زیر از این زیر این رو کور میکنم، نخ بافتم رو. خب ببینید اینجا کورش میکنم. با دقت این کارو بکنید که بافتتون به این صورت. خب فعلا نخ رو کات نمی کنم تا تنظیمات رو انجام بدم که کشیدگی توی این قسمت نداشته باشه. این هم الان روه، بعد بیاد زیر این و از اینجا سوزنم رو وارد میکنم و این نخ رو در میارم. هرچی سوزن نوک کندتری داشته باشه برای این مدل بافتا راحت تره. خب اینم از حالا میتونم اینو از اینجا کات کنم. همونطور که گفتم میتونید چسب چوب بزنید یا چسب ماتیکی که بافتتون اوکی بشه. خب ببینید بچه ها این نخها رو صاف بکشید. خب ولی اینو ندید پایین. خب فقط این نخها رو بکشید. وقتی این نخها رو میکشید این باف از کف چفت میشه. ببینید ابتدای رجم یه ذره کشیده شده بود، اینجا یک ذره ضربدرش نامتقارنه ولی مهم نیست، خیلی سخت نگیرید برای این مدل بافت ها. این بافتو که زدم دیدم اگر تو این گلدون شم بذارم هم خیلی خوشگل میشه به نظرم. کلن توی شیشه وقتی باف میخوره شم میذارید خیلی زیباست. حالا یکم باید نکات ایمنی رعایت بشه که نترکه از گرما، ولی خیلی قشنگه. امیدوارم این بافتو بزنید. انقدر به من پیام دادید که اینو به ما آموزش بده، با اینکه توی این کانال من فقط قلاب بافی میذارم، ولی خب اگر علاقه من باشید براتون از این مدل آموزش ها هم میذارم. و نکته که از بچه ها حتما کانال یوتیوب دومم رو هم دنبال بکنید، اونجا همین کار خوشگل باف میزنم، هم بیکینگ داریم و حس و حال خیلی خوبی داره و خوشحال میشم که اونجا هم همراه هم باشید. خب حالا برای کور کردن مدل های خیلی متفاوتی هست که میتونید این کار رو بلاک کنید یا کور کنید. من نخهایی که دارم اضافه گرفتم و بلند هست و میتونم 2-3 مدل کور کردن دستم بازه. یه مدل این هستش که شما این نخها رو که حالت ضربدری هست، این حالت ضربدریش رو حفظ بکنید. این 2 تا نخ رو در امتداد این نخ، ببینید توی همین شیبی که این نخ از اینجا اومده اینو میکشم، ببینید توی این شیب این نخها رو با سوزن عبور بدید و از اینجا کات کنید. این یه روش هست. اینو که اینطوری کردید بعد این نخها رو هم در امتداد این، خب این کار رو میتونید بکنید. حالا یه مدل دیگه هست، شما میتونید این نخ رو، خب این نخ رو ببرید پشت این نخ و در امتداد این یکی و این رو ببرید اینجا و در امتداد این یکی که یکم حالت هلالی بشه. خب ببینید میتونید در امتداد این دسته این کار رو بکنید. اینو ببرید در امتداد این و اینها رو به صورت ضربدری مثلا اینو بیارید این طرف، خب این شکلی کار کنید. این به خودتون بستگی داره. خب پس من 2 روش رو بهتون گفتم. یه روش دیگه هم هست که من احساس میکنم برای این کار الان قشنگه، بر بچه‌هایی که مبتدی هستید شاید یه ذره گیجتون بکنه، ولی من فکر میکنم که اینو بهتون الان آموزش بدم خیلی خوبه. 3 تا بلاک کردن رو یاد میگیرید. ببینید من از هر جایی میتونم بلاک کردن رو انجام بدم. این رو این دسته رو میارم این پشت اینجا قرار میدم، خب یه دونه. بعد این دسته رو میارم این پشت قرار میدم 2 تا، خب به این صورت و این حالت هلالیش رو حفظ میکنم.
این رو هم یکم شلتر میگیرم که بعد بتونم از توش اینا رو رد بکنم. حالا اینو ببینید بچه ها، من اینو آوردم پشت این، اینو آوردم پشت این. حالا این اولی رو، دسته اول رو میبرم پشت این یکی میذارم. ببینید پشت این میذارم به این صورت و میارمش جلو. یا اینکه پشت این میذارم و بعد میام، ببینید تو ویکر بافی و ساکورا بافی ما اینو کات میکنیم و راتان بافی. خب حالا میام چیکار میکنم؟ از اینجا این سوزن رو عبور میدم. خب از اینجا اینو عبور میدم و اینجا اینو کور میکنم. همونطور که گفتم یکم بلا کردن پیشرفته تره. حالا این دیگه به خودتون بستگی داره کدوم مدل راحت تر هستید. من دوست دارم یه آموزش میدم، نکته بهتون بگم همش. خب ببینید بچه ها، من از اینجا این نخا رو در میارم. خب فقط باید با احتیاط در بیارم که این نخا مشکلی براش پیش نیاد. خب ببینید من این نخو از اینجا در بردم، پس ما این رو کور کردیم. خب ببینید اینجوری. حالا من اینو که از اینجا در بردم کاتش نمی کنم، چون که در نهایت باید آخرین قسمت رو هم که میخوام رد بکنم از اینجا عبور بدم مرتب باشه. این نخا رو هم بچه ها حتما خوب بکشید که شلوول نباشه. خب اینو الان از اینو که بهش کاری ندارم، این کور شد. خب اینو از اینجا در بردم، بعد میام این دسته رو میارم پشت این نخ اینجوری. خب اینو اینجا میذارم. خب حالا میخوام این رو کور کنم. برای کور کردن این رو میبرم پشت این نخ از اینجا و بعد این رو با سوزن، ببینید با سوزن این رو اینجا وارد میکنم. یعنی از کنار برای هر کدومش یه دونه سوزن اینجوری وارد میکنم و کورش میکنم. اگه از این سوزن رو داشته باشید 2 تا نخ رو راحت میتونید توی این حلقهش فرو کنید اینجوری و یه خمش میکنم که در نیاد و آروم میکشم. ما برای انتهای بافتمون بچه ها باید تمیزکاری بکنیم، اینا رو مرتب بکنیم. پس نخا رو اگه الان شلوول بود یا صفر بود میتونیم درستش بکنیم. خب یا اینجاها نخا. خب ببینید الان دقت کنید که این پیچ نخوره. حتما هر کدوم از این نخا سر جای خودش قرار بگیره. من اینو باید بکشم، نه اینو باید بکشم. این پیچ خورده. خب پیچ خوردگیشو حتما باز کنید. ببینید اصلا اشکالی نداره که بخواین دوباره باز کنید. این خیلی مهمه که اینا مرتب، درسته میگم یه جایی اشکالی نداره ولی این قسمتش لبه کاره و کار رو خیلی متفاوت میکنه. خب اینو باید از جلو این رد کنم. بازم شد پشتش. ببینید این نخا رو میدم کنار و طوری رد میکنم که جلوی این نخه قرار بگیره، دقیقا در امتداد خودش. خب اینطوری الان درست شد. ببینید اینجوری شد. حالا من الان این نخو دارم، اینو که کور کردم. خب اینو نگه میدارم، این نخو رو از پشت این در میارم. حالا باید اینو کور کنم. میام و این کلمه کور کردن رو دوست ندارم، بلاک کردن قشنگتره. میام و پشت این نخا رو میذارم و وارد باف میکنمشون. سعی کنید که ترتیب ردیف نخا حفظ بشه. خب یه دونه دیگه هم با هم انجام میدیم، بعد من تا آخر انجام میدم، بعد بهتون میگم که آخر رو چطور بلاک کنید. ببینید این هم بلاک شد. خب ببینید بافتمون لبش اینجوری میشه بچه ها. حالا اگر این لبه رو دوست ندارید میتونید از روشی که بهتون گفتم استفاده کنید، هیچ اجباری نیست. این یه مدله که به نظرم بدم نیستش، خوشگله.
خب مخصوصا برای بافتای ساده این روش خیلی قشنگه. خب الان این ردیف رو دارم، از زیر این در اومده، این رو پشت این وارد میکنم و ببینید و میام این رو از توی این ردیف عبور میدم. این قسمت ویدیو رو چند مرتبه ببینید، این تیکه رو و کور کردن رو با من انجام بدید. من باید تمام این نخ‌ها رو به این روش کور کنم تا این آخر که برسم بهتون میگم که اینا رو از پشت اینا باید عبور بدید. دقیقاً ببینید از زیر اینا باید عبور بکنه. من اینو انجام میدم، بعد این قسمت رو هم بهتون میگم. خب عزیزان، من باف رو تا اینجا قسمت بلا کردنش رو انجام دادم. ببینید الان من 2 تا ردیف نخ توی قسمت عمودی دارم، یه دونه از این نخ‌ها رو که خم کردم این رو هم بلاک کردم. حالا این رو باید بیارم پشت این دیگه، درسته؟ اینطوری. حالا این نخ‌ها رو کجا باید ببرم؟ ببینید این نخ‌هایی که اینجا بود و خمش کردم، اگه میخواستم به صورت این صاف بود، اینو بعد میبردم پشت این و کورش میکردم. الان همین کار رو میکنم، این الان جمعه، درسته؟ من به این فعلا کاری ندارم. میارم این نخ رو، این سوزن رو در امتداد این نخی که اینجا هست وارد میکنم و بعد این دوتا رو میام و اینجا به این صورت بلاک میکنم. خب به این شکل حتما این نخ‌ها ترتیبش حفظ بشه. خب به این صورت، نه درست ببین پیچ نباید نخ داشته باشه. خب پیچ نخ رو باز میکنم اینطوری، ببینم درسته. الان اینجوری بره این پشت، اینجوری. خب حالا یه ذره این نخ رو اینجا قرار میدم و سوزن رو اینجوری در خب ترتیبشون هم درست. حالا ببینید در حالت عادی این رو باید می بردم پشت این، درسته؟ این نخا رو خب پشت این قرار میدادم، کور نمی کردم دیگه. ببینید ما همیشه 2 تا نخ داشتیم. خب اولیش که اینجا بود، بعدی رو می بردیم پشت نوار یا ردیف بعدی به صورت عادی اینجوری میذاشتیم. خب اینو کور نمی کنم، از این پشت اینا رو در میارم. میتونم با سوزن این شکلی درش بیارم. خب بعد می اومدم چیکار میکردم؟ این نخ رو می بردم و پشت، ببینید پشت این نخ کور میکردم، پشت این ردیف. پس من سوزنم رو میارم اینجا، بعد میذاشتم و بعد پشت این، ببینید اینجا از اینجا سوزنم رو عبور میدم. این قسمت رو با دقت بچه‌ها نگاه کنید، هیچ مشکلی برای کور کردن، این کور کردن دوتایی هستش. خب ما توی ویکر بافی و ساکورا بافی و راتان بافی این مدل کور کردن ها رو داریم و من میخواستم که یه بخشی از اون تکنیک ها رو هم اینجا بهتون بگم. پس اگر دیدید سخته، خیلی راحت تر همون تکنیکی که بهتون گفتم و من توی این بخش باید بهتون یادآوری کنم که حتما این کور کردن رو زمانی میتونید انجام بدید که حتما نختون 20 سانتی اینها باشه که بتونید پشت این نوارها بذارید. خب این رو که این پشت قرار دادم، حالا باید این رو بیارم از روی این و اینجا بچه ها ببینید از پشت این باید عبور بدم به این صورت. میتونم یکم جلوتر سوزن رو اینجا وارد میکنم. خب و این نخا رو اینجا عبور میدم. ببینید ما از هر نخی که توی بافتمون داشتیم یه ردیف نخ در اومده دیگه. آخرین ردیفی که ازش نخ در نیومده و این قسمت بلاک نشده همین ردیف دیگه. این رو هم به این صورت میارم و انجام میدم. خب به این شکل. حالا
مرحله خیلی مهم مرحله تمیزکاری هستش که شما باید این نخ‌ها رو بکشید مرتب. خب و بعد نکته دیگه این هست که این زبدرها خیلی نباید کشیده باشه. این قسمت بافتتون بچه ها، این قسمت باید هم اندازه باشه. میتونید خطکش بذارید و اندازش رو درست بکنید، نباید بالا پایین باشه. اینها رو که رعایت کنید و همچنین این بخش ها که بافت هاتون اینجوری قرار گرفته، ببینید این نخه الان یک کمی شله، من از اینجا پیداش میکنم، میکشمش. خب و بعد امتداد این نخ کجاست؟ الان اومده اینجا، ببینید اینقدر فاصله. برای همینه که میگم حتما نختون باید بلند باشه برای کور کردن. خب اینو اوکی کردم. حالا میام نخ بعدی. یک جا رو مشخص کنید. خب مثلا من بیام از اینجا، از همین اول شروع میکنم که بدونم همشو مرتب کردم، بعد شروع میکنم کات کردن. خب این نخه ببینید، این نخه اینه. خب قشنگ میکشمش. اوکی، بعد از اینجا مرتبش میکنم، میام و اینجا اوکی. خب میتونم کاتش کنم. اگر دیگه مطمئن هستید که این نخ اوکی هست، کاتش کنید. خب اینو انجام دادم. خب حالا بعدی اینو انجام دادم، میام این نخ رو، اینو ببینید، اینو میکشم. خب امتدادشو ببینید چقدر اینجا اضافه داره. خب و بعد اینجوری این نخ و این نخ رو مرتب میکنم و کات میکنم و تا آخر این باف رو انجام میدم و این چکاپ رو به اصطلاح انجام میدم. ببینید یه دونه دیگه هم با هم انجام بدیم بچه‌ها. این بافت ها و چیزهایی که توی این کانال میذارم خب کار خوشگلی هستش. دوست دارم همتون باف بزنید، امتحان بکنید، شاید احساس کنید که چقدر خوبه که این مدل باف رو داشته باشید توی کارهاتون و حتما عکس کار خوشگلتون رو بر من بفرستید. این کانال رو به بقیه هم معرفی کنید. خیلی دوست دارم که دوستان بیشتری توی این کانال عضو بشن و از این بافت ها و آموزش ها استفاده بکنن، چون خیلی برام مهمه که آموزش های خیلی خوبی در اختیارتون بذارم. خب الان این نخ رو باید اوکی کنم. ببینید این دوتا رو و این پیچ خورده تا جایی که بتونم حواسم هست به پیچ هاش که در نهایت بافت تمیزتری رو داشته باشم. خب این باید پیچش توی این قسمت باز بشه. خب من این کار رو مرتب میکنم دونه دونه تمام اینها رو و بافتمون تموم شد. دوستای نازنینم حتما بافتای خوشگل مدل‌های مختلف ببافید و ببینید این مثلا یه مدل دیگه است که بافتش دقیقاً مثل همینه، یه مقدار نخش نازک‌تر بوده و این یه مقدار این ضربدری‌هاش کوچولوتر بوده و من این باف رو انجام دادم. یعنی این باف رو که گذاشتم شما خیلی دوست داشتید. بعد از اینکه بچه‌ها این کاری کردید میتونید این باف رو در بیارید و با چسب چوب و ماده آبگریز نانو کاور رقیقش کنید چسب چوب رو و به این کار بزنید. این کار خیلی سفت و شق و رق میفته و حتی به عنوان سبد هم شما میتونید اینها رو استفاده بکنید. نکته‌ای که خیلی مهم هست این هستش که قالب هاتون میتونه حتی پلاستیکی هم باشه. اگه قالب شیشه‌ای نداری رو قالب پلاستیکی این باف رو بزنید تو هر سایزی، مثلا این سطل بزرگ داشته باشید روش باف بزنید و بعد جداش بکنید و از خود سبد به عنوان یه سبد این شکلی استفاده کنید. بافتا خیلی متنوع، خیلی خوشگله، حتی میتونید با نخهای درشتر هم این باف ها رو بزنید. خیلی دوستتون دارم بچه‌ها. من این رو تموم بکنم و ابتدای ویدیو هم بهتون نشون دادم که چه شکلی هستش. امیدوارم شما هم ببافید و لذت ببرید.